دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمع صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. ستاره جون، عزیزم، چرا ازشون میترسی؟ ستاره خیره شد به مسیر رفتنشون و با گریه گفت: اذیتم میکنن. نفس عمیقی کشیدم و گفتم: چطور اذیتت میکنن عزیزم؟ به من میگی؟ کتکت میزنن؟ سرشو به نشونه بله تکون داد. لب گزیدم و چند تا نفس عمیق کشیدم و سعی کردم به خودم مسلط باشم. بعدم ستاره رو بغل گرفتم و برگشتم خونه. چون نه دیگه دل و دماغی واسه رفتن داشتم، نه جونی تو تنم. باید توی ماجرا رو در می آوردم تا بفهمم این دو نفر با این بچه چی کار کردن که به این شدت ازشون میترسه. اصلا چطور تو عمارت تونسته بودن همچین خبط و خطایی کنن؟ پس اون هیدر گور به گور شده اونجا چه غلطی میکرده که اینا هر کاری دوست داشتن انجام دادن و این بچه رو اینطور ترسوندن؟ عطیه با دیدن ما هول کرده جلو اومد و ستاره رو از بغلم گرفت. خدا مرگم بده خانم، چی شده؟ رنگ به صورت ندارید. ستاره چرا گریه میکنه؟ اشاره کردم تا ستاره رو ببره داخل و خودم پشت سرش رفتم تو اتاق. تو سرم هزار جور فکر و خیال بود. ستاره رو که به زور آب نبات کمی آروم شده بود نشوندم رو به روم و با ملایمت گفتم: ستاره جونم، دختر قشنگم، به من میگی این دو نفر چی کارت میکردن؟ ستاره با چشمای غرق اشک و صدای گرفتش گفت: اذیتم میکنن. چی کارت میکنن عزیزم؟ درست به من بگو. ستاره دست گذاشت بین پاهاش و گریه‌اش شدت گرفت و گفت: به اینجام دست میزنن، دردم میاد. با این حرفش مو به تنم بلند شد و انگار یکی یه سطل آب یخ ریخت رو سرم. احساس می‌کردم زمان متوقف شده و دنیا همونجا به پایان رسیده. با وحشت به عطیه نگاه کردم. احساس می‌کردم هر لحظه ممکنه از حال برم. عطیه با صدایی که به سختی از گلوش خارج می‌شد گفت: ستاره، کی این کارو باهات کردن؟ کی بهت دست زده؟ چند بار این کارو کردن؟ ستاره حقه کنان انگشتای دستش رو بالا آورد و با دستش یه بار عدد 5 یه بارم عدد 3 رو نشون داد. هنوز بچه بود و خیلی نمیتونستیم به اعدادی که نشون میده اعتماد کنیم. اما با حرفایی که زد معلوم شد همچینم نابلد نیست تو شمارش. بهم گفتم بریم صحرا پیش گله گوسفندا. من خیلی گوسفندا رو دوست دارم. از ننه بدری هم اجازه گرفتم گفت باهاشون برم. اونجا بردنم زیر یه درخت. تازه گوسفندم نشونم ندادن. فقط اذیتم کردن. بعدم بهم گفتن من بعدن عروسشون میشم. من اما گفتم نمیخوام بعدن عروس بشم. اما اونا گفتن همه دخترها باید یه روز عروس بشن. تازه ننه بدری هم میگفت بچه بوده عروس اونا شده. چنانی سرم گیج میرفت و چشمام سیاهی که دیگه اصلا نمیشنیدم چی میگه. حتی جلو رومم نمیدیدم. صدایی تو گوشم زنگ میزد و دلم میخواست همون لحظه ملک الموت بیاد سراغم و جونمو ازم بگیره. ولی دیگه چیزی نشنوم. کلافه چنگی به موهام زدم و گفتم: ستاره جونم، یعنی ننت بهت اجازه داد با اونا بری؟ سری به نشونه مثبت تکون داد که دو دستی زدم تو سرم و گفتم: به ننت گفتی ستاره؟ به ننه بدری گفتی اذیتت کردن؟ سری تکون داد و گفت: نه، فقط بهش گفتم قرار عروس مرتضی بشم. گفت همه دخترها باید عروس بشن. با نگرانی رو به عطیه گفتم: عطیه، کاش میمردم و این حرفا رو نمیشنیدم. ببین تو رو خدا، وقتی بهت میگفتم نه شکل درست درمونی نداره و باید یکی درست و حسابی حواسش به این بچه باشه، میگفتی بچه است دیگه، کسی کاری بهش نداره. بفرما عطیه خانم، تحویل بگیر. بی خود نبود از اون دو نفر بدم میومد. الهی خدا به زمین گرم بزنتشون. دلم میخواد همین لحظه برم و با دستای خودم جونشون رو بگیرم. کلافه بودم، سردرگم بودم و بدتر از همه ناتوان. حرفای ستاره حالمو بد کرده بود و ترس بدی به جونم انداخته بود. تو عمرم اینقدر حالم بد نشده بود. شاید حتی اون روزی که دکتر بهم گفت بخشی از رحمم رو مجبور شده برداره و ممکنه هیچ وقت بچه دار نشمم، اینقدر ناراحت نبودم. حتی زمانی که فیروزه با اون مرد جوون واسم پاپوش درست کرد و دستم پیش خانرو شد، اون روزم اینقدر ناراحت نبودم و حالم بد نبود. اون دوتا موجود پست و حقیر چطور تونسته بودن با یه دختر بچه معصوم این کارو کنن؟ اونم دختر یه آدم معمولی نه. دختر کسی که پدرش قدرتمندترین آدم اون منطقه بود. چطور جرأت کرده بودن؟
حرفای ستاره ترس بدی به جونم انداخته بود و نمیدونستم تو این شرایط باید چی کار کنم. عطیه با احتیاط نزدیک شد و گفت به بلقیس خانم بگیم شاید راهی جلوی پامون بذاره. آهسته گفتم برو بیرون، حواست باشه بچه‌ها نیان داخل. میخوام باهاش حرف بزنم، ببینم اجازه میده بدنشو ببینم یا نه. ببینم چه بلایی سر این طفل معصوم آوردن. ای خدا، چرا اونقدر زنده موندم که این روزا رو ببینم. عطیه با غصه از جا بلند شد و بیرون رفت. با رفتنش دست ستاره رو گرفتم و کشوندمش سمت خودم. اول روی پام نشوندمش و تا تونستم ناز و نوازشش کردم و بوسه به سر و صورتش زدم. و بعد از اینکه بچه کمی آروم گرفت گفتم خاله نفیس رو دوست داری ستاره؟ آخه صدام میزد خاله نفیس. سری تکون داد و گفت خیلی. کاش جای ننه بدری شما ننم بودی. ننه بدری اصلا منو دوست نداره. همش با اونا حرف میزنه. دلم به حالش کباب شد و اول از همه فوش آبداری نثار تیمور کردم که به خاطر هوا و هوس خودش اون دختر ناقص العقل و به عنوان زنش اختیار کرده بود و بعدش هم ازش بچه دار شده بود. بعدم فوشی نثار بدری کردم که با اینکه بچه بهش گفته بود میخواد با اونا بره بهش اجازه داده بود. هرچند مقصر اول و آخر این ماجرا خود شخص تیمور بود. نفرینی نثارش کردم و تو دلم 1000 بار بیشتر از قبل ازش متنفر شدم و مشغول نوازش کردن موهای ستاره شدم و ادامه دادم منم خیلی دوست دارم خاله. تو عین دختر خودمی. اگه ازت یه چیزی بخوام به خاله نه نمیگی؟ با چشمای درشت و غرق اشکش نگام کرد. خودمم دلم نمیخواست باعث رنج و عذاب این بچه بشم، اما راهی نداشتم و باید نگاهی به بدنش مینداختم. محکم به خودم فشردمش و با بغض گفتم اجازه میدی بهت یه نگاه بندازم ببینم اون 2 مرد بد چی کار کردن؟ اگه اذیتت کرده باشم به آقات میگم تا حساب جفتشونو برسه. ستاره تو خودش جمع شد و گریه‌اش شدت گرفت. فقط 5 سالش بود و هیچ انتظاری ازش نداشتم. کلی باهاش حرف زدم و قول خرید لباس و آب نبات و کفش تقطقی بهش دادم تا بالاخره راضی شد و گریه‌اش بند اومد. بهش قول دادم اذیتش نکنم و با احتیاط جوری که کمترین اذیت و آزار رو بهش برسونم لباسشو بالا زدم. رد کبودی محوی روی رون پاش دیدم. بچه که زد زیر گریه خودم هم گریم گرفت. معلوم نبود چی به سر دختر طفل معصوم آورده بودن. جیگرم داشت آتیش میگرفت و میخواستم هرچه زودتر ماجرا رو برای خانم بلقیس خانم بگم. اشکای ستاره رو پاک کردم و چند تا آب نبات دیگه گذاشتم کف دستش و بهش قول دادم اجازه ندم کسی دیگه اذیتش کنه. بعدم سپردمش به عطیه و کلی سفارشش رو کردم و گفتم تا وقتی نیومدم حق نداره ستاره رو از خونه بیرون بفرسته. حق نداره حتی اجازه بده ستاره تو حیاط بازی کنه. خودم هم چادرم و سرم کردم و با پاهایی که دیگه جونی توشون نمونده بود راهی عمارت اربابی شدم. باید هرچه زودتر ماجرا رو برای بلقیس خانم تعریف می‌کردم تا اون 2 لجن کفتار صفت رو به سزای کارشون میرسوندن. حیاط عمارت خلوت‌تر از همیشه بود. از دور سری برای کبرا خانم که کنار در مطبخ نزدیک تنور مشغول درست کردن خمیر بود تکون دادم و با عجله به سمت اتاق بلقیس خانم رفتم. نمیدونستم کار درستیه گفتم به اون پیرزن با اون شرایط و حال احوالش یا نه، اما جز بلقیس خانم که کسی رو نداشتیم. فیروزه که خدا رو شکر اونقدر درگیر مسائل شخصیش بود و درگیر حسادت و دشمنی با من که اصلا انگار نه انگار خانم اون عمارت بود. تا بشه تو این موارد بهش پناه برد و ازش راهکاری خواست. پس فقط میمون بلقیس خانم. بلقیس خانومی که درست سن و سالی ازش گذشته بود و دیگه توان قبل رو نداشت، اما هنوزم تکیه‌گاه محکم همه اهالی عمارت بود. نفس عمیقی کشیدم و تقی به در زدم و وارد اتاق شدم. هنوز تصویر بدن کبود بچه جلوی چشمم بود و حالم داشت لحظه به لحظه بدتر میشد. دلم میخواست اول از همه میرفتم سراغ تیمور خان و بلایی سرش میآوردم که هوا و هوس و زن گرفتن رو فراموش کنه. بعدم میرفتم سر وقت مادر احمقش که با دیوونه بازیاش این دختر بدبختو به این حال روز انداخته بود. بلقیس خانم با دیدنم با تعجب گفت خیر باشه ننه، این چه حال روزیه؟ اونقدر فشار زیادی روم بود که دیگه نتونستم طاقت بیارم و همونجا جلوی در نشستم و زدم زیر گریه. بلقیس خانم با نگرانی گفت نفیس ننه، چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ کسی طوری شده؟ پسرا خوبن؟ سری تکون دادم و به سختی گفتم خوبن مادر جون، نگران نباشید. خدا بگم چی کارت نکنه. پس چرا گریه میکنی؟ ده حرف بزن دختر. من پیرزن و سکته دادی.
نمیدونستم چطور باید ماجرا رو براش تعریف کنم. منی که نسبت خونی با ستاره نداشتم، داشتم دق می‌کردم. پس اگه بلقیس خانم که مادر بزرگش بود میشنید، به چه حال و روزی ممکن بود بیفته؟ مستحصل بودم. دلم نمی‌خواست این پیرزن رو اینطور اذیت کنم. اما پنهون کردن این ماجرا هم اصلا کار درست و عقلانی نبود. از طرفیم میترسیدم بخوام مستقیم برم به تیمور خان بگم. وحشت داشتم ازش. اون آدمی نبود که به این راحتی بشه باهاش حرف زد و هر چیزی رو بهش گفت. واسه همین توکل کردم به خدا و به سختی لب باز کردم و گفتم مادر جون، 2 جوون بودن که می اومدن توی عمارت و میگفتید از اقوام مادری بدری هستن. امروز داشتم میرفتم سمت دورگرد ده. ستاره گریه کرد و مجبورم کرد با خودم ببرمش. سر پیچ کوچه اون 2 جوون سد راهمون شدن. ستاره خیلی ازشون ترسید. قبلا هم 1-2 بار دیده بودم بعد به ستاره نگاه میکنن. حتی یه بار دیده بودم که میخواستن ستاره رو با خودشون ببرن. اما من که رسیدم منصرف شدن و ترسیدن و این کارو نکردن. ستاره اما امروز با دیدنشون زد زیر گریه و تو بغلم قایم شد. منم به سختی از خودم دورشون کردم. لحظه‌ای که داشتن میرفتن اما وقتی از کنارمون رد میشدن حس کردم دست اون جوونی که اسمش مرتضاست روی یعنی دست کشید بدن ستاره و ترس بدی به جونم انداخت. خدا شاهده که من این دختر رو عین بچه‌های خودم دوست دارم. وقتی حال و روزش رو دیدم و اون صحنه‌هایی که قبلا دیده بودم رو کنارش گذاشتم، واسه لحظه‌ای شک کردم و برای همینم بردمش خونه و به سختی زیر زبونش رو کشیدم و فهمیدم چند باری به بهونه‌های مختلف اون 2 لجن این طفل معصوم رو به بهونه سر زدن به ایلو همینطور دیدن گاو و گوسفندا با خودشون بردن صحرا. دردآورترین قسمت ماجرا همینه که بدری خبر داشته. یعنی ستاره هر سری با اجازه اون میرفته. تا به اینجای حرفم برسم مردم و زنده شدم. اما هنوز قسمت زجرآور ماجرا مونده بود. بعد از اینکه چند تا نفس عمیق کشیدم ادامه دادم. بعدش این که یعنی ستاره گفت اذیتم میکردن. منم بچه رو نگاه کردم. خدا منو بکشه. به خدا دارم دق میکنم. مادر جون، از رد کبودی روی رون پاهاش که بگذریم، بدنش دیگه نتونستم ادامه بدم. بلقیس خانوم که انگار بدتر از من روحی به تن نداشت با وحشت گفت از کبودی روی رون پاهاش که بگذریم چی نفیسه؟ چی؟ حرفتو درست بزن تا سکتم ندادی. نفس عمیق کشیدم و با احتیاط گفتم من که از این چیزا سر در نمیارم مادر جون. بعدشم من که مادر این بچه نیستم. اختیاردارشم نیستم. اختیاردار شمایید. اگه صلاح بدونید قابل خبر کنید. بلقیس خانوم با چشمای قرمز و حالتی که هیچ وقت تو چهرش ندیده بودم وسط حرفم پرید و با خشم و عصبانیت فریاد زد نه، قابل خبر کنم که طبل رسوایی نوام از بوم بیفته. فکر کردی اگه کسی بفهمه چی به سر این دختر اومده ما دیگه میتونیم سرمونو بالا بگیریم تو این ده؟ ای خاک بر سر من. اینو گفت و 2 دستی شروع کرد به کوبیدن توی سرش و همونطور که میکوبید میگفت خاک بر سر ننه احمقش و اون دایه فرصت طلبش. پاشو برو ستاره رو بیار ببینم چه خاکی به سرمون شده. رفتم نزدیکش و 2 دستش رو گرفتم و ازش خواستم اینطور خودشو نزنه. میترسیدم پیرزن بیچاره بلایی سرش بیاد. از گفتنم پشیمون بودم. با خودم میگفتم کاش نگفته بودم و میرفتم مستقیم به تیمور میگفتم. حالا هر کاری میخواست با هم بکنه مهم نبود. اما دیگه حرفی بود که زده بودم و نمیشد کاریش کرد. همونطور که دستای لرزونش رو گرفته بودم و سعی میکردم آرومش کنم با ملایمت گفتم مادر جون، تو رو خدا اینطور با خودتون نکنید. اگه این حال روز شما باشه پس ما باید چی کار کنیم؟ همه ی امید ما به شماست. بعدشم اون فقط یه بچه است مادر جون. تقصیری نداره. ننشم که عقل درست درمونی نداشته. ظاهرا بچه یه چیزایی هم به ننش گفته. اما بدری زیاد اهمیت نداده. حالا شما هم بزرگی کنید خبر بدید قابله بیاد یه نگاهی به این بچه بندازه. خودتون بهتر از من میدونید که چطور میشه دهن قابله رو بست تا این خبر دهن نچرخه و کسی با خبر نشه. به خدا این دختر گناه داره. اگه ببینیدش دلتون کباب میشه واسش. من نخواستم به تیمور خان بگم تا همه چیز بدتر از این نشده. گفتم تا جایی که میشه بین خودمون ماجرا حل بشه بهتره. گفتم به شما بگم شما بهتر میدونید باید چی کار کنید. بلقیس خانوم که از شدت حرص و خشم قرمز شده بود و دستاش میلرزید مدام زیر لب اون 2 مرد رو نفرین میکرد. کمی که خشمش فروکش کرد اما گفت نمیخوام کسی چیزی بفهمه. میام خونه شما.
عطیه رو میفرستم قابله رو خبر کنه ببینم چه خاکی به سرمون شده. خدایا این دیگه چه مصیبتی بود که آخر عمری رو سرم خراب شد. ای خدا، مگه این عمارت در و پیکر نداره؟ پس اون حیدر احمق اونجا دم در چی کار میکرده؟ سرشو بوسیدم و گفتم آروم باشید مادر جون. خب حیدر چی کار است وقتی که مادر بچه اجازه داده بچه رو با خودشون ببرن؟ با خودش گفته اینا که قوم و خویششن، مادرش هم که اجازه داده. پس دیگه من چی کارم؟ حتما زمانایی هم این کارو کردن که خان تو عمارت یا تو آبادی نبوده. من اینو مطمئنم، چون اگه خان توی آبادی بود نمیتونستن انقدر جرأت و جسارت به خرج بدن و تو روز روشن همچین خبط و خطایی کنن. چند دقیقه دیگه پیش بلقیس خانم موندم و خیالم که بابتش راحت شد که کمی آروم گرفته از جان بلند شدم و از عمارت بیرون زدم و سری به سمت خونه رفتم. صدای شعر خوندن عطیه از تو اتاق می اومد. آهسته در اتاقو باز کردم. ستاره روی پاش خوابیده بود و عطیه با گریه داشت براش شعر میخوند. اشاره‌ای به ستاره کردم و گفتم خوابه؟ عطیه صورت خیس از اشکشو پاک کرد و گفت بله خانم جان. اینقدر گریه کرد که خوابش برد. با غصه نشستم کنارش و آهسته گفتم دیگه چیزی بهت نگفت؟ حرفی نزد؟ گریه عطیه شدت گرفت. با دست جلوی دهنشو گرفت تا صداش بالا نره. سری ستاره رو بلند کردم و بردمش گوشه اتاق خوابوندمش. دختر بیچاره اونقدر گریه کرده بود که انگار بیهوش شده بود. از خواب بودنش که مطمئن شدم برگشتم سمت عطیه و گفتم چی شده عطیه؟ من که رفتم چیز جدیدی گفته. عطیه با حقیق گفت خدا منو مرگ بده خانم، دارم دق میکنم. آخه خودمو تو این ماجرا مقصر میدونم. چند بار شما به هم گفتید حواسم به این دختر باشه، اما من احمق فکر کردم شما بی خود حساسیت به خرج میدید. آخه از کجا میدونستم؟ آخه این دختر فقط 5 سالشه، سنی نداره. الانم شما که رفتید یکم سوال جوابش کردم. گفت وقتی میرم مسترا خیلی بدنم میسوزه. من خاک بر سر بارها دیده بودم وقتی از مسترا در میومد های های گریه میکرد، اما نمیدونستم. به خدا نمیدونستم همچین بلایی سرش آوردن. الهی خدا ازشون نگذره، از سر تقصیرات منم نگذره. الهی همین بلا سر عزیزشون بیاد. چطور تونستن خانم جان؟ این دختر عین فرشته هاست. چطور تونستن همچین کاری باش بکنن؟ به سختی جلوی گریه کردنمو گرفتم و آروم گفتم اتفاقیه که افتاده. با گریه کردن و قصه خوردن من و تو دردی از این دختر دوا نمیشه. رفتم با بلقیس خانم حرف زدم. قراره بیاد اینجا. تو هم پاشو برو دنبال قابله. خود رقیه خانومو بیار که مطمئن تره. تو رو هم حالیش کن که اگه جای این ماجرا پخش بشه خان دودمانش رو به باد میده. برو تا بلقیس خانم نیومده و پشیمون نشده قابله رو بیار تا این بچه رو نگاه کنه ببینه چه خاکی به سرمون شده. عطیه با گریه از جا بلند شد و بیرون رفت و من خیره شدم به فرشته معصوم و مظلومی که رد اشک روی صورتش جیگرم و آتیش میزد. کاش بدری هیچ وقت بچه دار نمیشد. کاش بدری هیچ وقت پاشو به اون عمارت نذاشته بود. کاش هیچ وقت خانه هوسران ما هوس ازدواج با این دختر به سرش نمیزد. کاش اصلا بدری هم مثل فیروزه نازا بود. هیچ وقت بچه دار نمیشد. کاش این بچه‌ش هم این بچه‌های دیگه‌اش مرده به دنیا میومد. ای کاش و ای کاش و ای کاش های فراوون دیگه. حق این دختر نبود که به خاطر هوس خانو شیرین عقل بودن مادرش و همچین سرنوشتی دچار بشه. سرنوشتی که تلخترش وجود نداشت. عطیه خانم و قابله همراه بلقیس خانم با هم رسیدن. رقیه خانم که 3 سالی ازش گذشته بود حسابی رنگ و روش پریده بود و مشخص بود عطیه حساب کارو دستش داده. وارد اتاق که شد بلقیس خانم با جدیت گفت رقیه حواستو جمع میکنی. هر اتفاقی تو این اتاق میفته رو همینجا چال میکنی و میری. باد به گوشم برسونه که جایی حرف زدی بلایی سرت میارم که این آخر عمری روزی 1000 بار آرزوی مرگ داشته باشی. فهمیدی؟ رقیه خانم سری به نشونه مثبت تکون داد و گفت خانم جان یه عمره که قابله این عمارتم و هیچ جا هیچ حرفی رو درس نکردم. الانم خیالتون راحت باشه. هرچی تو این اتاق اتفاق بیفته تا ابد و در تو سینه من میمونه. بعدم رو کرد به من و گفت بخوابی تا معاینتون کنم خانم. لب گزیدم و نگاهی به عطیه کردم که انگار دقیقاً بهش توضیح نداده بود چه اتفاقی افتاده و بعد اشاره‌ای به بچه کردم و گفتم این بچه رو باید معاینه کنید رقیه خانم. رقیه خانم از تعجب کم مونده بود پس بیفته و با حیرت گفت این بچه رو؟ آخه این بچه که سنی نداره.
بلقیس خانم گفت کاری که ازت میخوان رو انجام بده. باقیش به تو ربطی نداره رقیه. زود باش. رقیه خانم با احتیاط جلو رفت. منم ستاره رو که حالا با سر و صدای ما بیدار شده بود رو تو آغوشم گرفتم. اول کلی ناز و نوازشش کردم و سرشو بوسیدم. بعدم در حالی که دستشو میبوسیدم کنار گوشش آروم زمزمه کردم نترس جونم. این خانم طبیبه، اومده و میخواد خوبت کنه. مگه نمیگی وقتی میری مستر رو میسوزی؟ میخواد حالتو خوب کنه. بعدم رو به قابله گفتم موقع مستر رفتن گویا خیلی درد داره. قابله کار خودش رو کرد و کمی بعد با رنگ و رویی پریده و صدای لرزون گفت من کارم تموم شده خانم جان. بچه رو ببرید بیرون دیگه. اشاره‌ای به عطیه کردم و ازش خواستم ستاره رو ببره بیرون و بهش کمی خوراکی بده. با رفتنشون بلقیس خانم با بی‌طاقتی گفت خب بگو ببینم چی فهمیدی؟ چی به سرش اومده؟ رقیه خانم سرش رو پایین انداخت و گفت والا چی بگم خانم جان؟ من تو تمام عمرم همچین چیزی ندیده بودم. این بچه به شدت عفونت داره. علت تورم و قرمزی هم همینه. بعدشم چطور بگم؟ یعنی خب بلقیس خانم با خشم عصاشو به زمین کوبید و گفت حرفتو بزن رقیه تا خشمم و سرتو خالی نکردم. رقیه خانم کمی خودشو جمع و جور کرد و با احتیاط گفت من مطمئن نیستم خانم جان. باید ببرید شهر تا مطمئن بشید. اما روم سیاه. اما فکر میکنم به این دختر حرفش تموم نشده حس کردم روح از تن بلقیس خانم رفت. رنگش شده بود عین گچ دیوار و مثل بید میلرزید. سریع عطیه رو صدا زدم و کمی آبغن به خوردش دادیم و مجبورش کردیم دراز بکشه. پشیمون بودم. پشیمون از گفتن ماجرا به بلقیس خانم. اما واقعا راه چاره ای نداشتم. ستاره جز بلقیس خانم کسی رو نداشت که به دادش برسه. کمی که گذشت حال بلقیس خانم کمی بهتر شد. با کمک من نشست و یه دفعه انگار که منفجر شد با صدای بلندی زد زیر گریه میکرد و بدری و اون دو جوون رو نفرین میکرد. حالش خیلی بد بود. واقعا ترسیده بودم بلایی سرش بیاد. هرچی با عطیه و رقیه خانم بهش دلداری میدادیم هیچ فایده ای نداشت. رقیه که دید حال بلقیس خانم خیلی بده گفت خانم جان درسته که من تجربه‌ام زیاده، اما بالاخره منم اشتباه میکنم. شاید اصلا من اشتباه کرده باشم. تو رو خدا اینجوری نکنید با خودتون. من دیگه پیر شدم. چند سالیه که از کارم فاصله گرفتم. شاید خطا کرده باشم. شما فردا اول وقت این بچه رو ببرید طبیب. اونا درسشو خوندن، بهتر میتونن بهتون کمک کنن. بلقیس خانم با صدای گرفته‌ای گفت خودم میدونم چی کار کنم. تیمور خانم شب خونه نمیاد. جایی کار داشته، گفت شبا همونجا میمونه. فردا صبح که برگشت مریضی این بچه رو بهونه میکنم. بهش میگم ما رو ببره شهر تا این بچه رو نشونه طبیب بدیم. اون شب تا خود صبح انگار تو گور خوابیده بودم. بلقیس خانم ستاره رو برده بود امارت و پیش خودش خوابونده بود. کاری که باید از روز اول میکرد. راستش تو این ماجرا من بلقیس خانم رو هم مقصر میدونستم. اون میدونست که بدری عقل درست و درمونی نداره. باید به اینجاشم فکر میکرد که ستاره کسی رو نداره که مراقبش باشه. اما دل خوش کرده بود به دایه پول پرست و منفعت طلبش و یه جورایی با گرفتن دایه برای اون دختر بیچاره خودش رو راحت کرده بود. البته که سن و سالی هم ازش گذشته بود و شاید بیشتر از این نمیشد ازش توقع داشت. ته تموم اینا اما من میرسیدم به تیمورخان هوسران. کسی که به خاطر عیش و نوش خودش پای یه طفل بیچاره رو به این دنیای کثیف واس کرده بود و بعدم به امون خدا ولش کرده بود. صبح که شد تازه صبونه بچه‌ها رو داده بودم که در خونه به صدا در اومد. حدس می‌زدم عطیه باشه. سریع از جا بلند شدم و به سمت حیاط رفتم. عطیه جلوی در بود. با دیدن من سری داخل شد و گفت بلقیس خانم فرستادنم تا مراقب بچه‌ها باشم. گفتن شما باهاشون برید شهر. با تعجب گفتم من چرا؟ خب خانم جان اون طفل معصوم با شما راحت تره. دختر بیچاره دیشب و تا صبح توی تب سوخته. الانم شما کنارش باشید ترسش میریزه. با نگرانی گفتم خان که چیزی نمیدونه. عطیه سری تکون داد و گفت نه خانم جان کی جرأت داره به خان حرفی بزنه؟ بلقیس خانم تب این بچه رو بهونه کرد. گفت از صبح مریض بوده. طبیب دهو بالا سرش آوردیم نتونسته واسش کاری کنه. بهتره تا بدتر نشده ببریم شهر. تیمور خانم قبول کردن. گفتم خیلی خوب. تو برو پیش پسرا منم لباس بپوشم میرم سمت عمارت. سری حاضر شدم و رفتم سمت عمارت. فیروزه تو حیاط بود و داشت با یکی از ندیمه هاش حرف میزد. انگار تازه برگشته بود. منو که دید با نفرت نگام کرد و با صدای بلندی گفت
فکر کرده من میرم و میتونه بیاد جامو بگیره. کور خونده. خدا رو شکر عیبدار شد و دیگه نمیتونه واسه خان بچه بیاره. وگرنه از خان امارت رو طلب میکرد. تو دلم تأسف خوردم واسهش که ما تو چه حال و روزی بودیم و اون تو چه افکاری بود. ای کاش تموم دغدغه دنیا دعوای بین دوتا هوو بود. محلش ندادم و به سمت اتاق بلقیس خانم رفتم. بلقیس خانم با رنگ و رویی پریده داشت موهای ستاره رو با دستای لرزون شونه میزد. با غصه جلو رفتم و ستاره رو ازش گرفتم و مشغول بستن موهاش شدم. بلقیس خانم زد زیر گریه و با همون حال زار گفت: دیشب و تا خود صبح خواب به چشمم نیومده نفیسه. از فکر بلایی که سر این بچه اومده دارم دیوونه میشم. به خدا اگه طبیبم حرف قابله رو تایید کنه من یکی که دق میکنم. خدایا، یعنی میشه سر پیری از گناه من بگذری و اینطور آزمونی ازم نگیری؟ دستش رو گرفتم و با دلسوزی گفتم: غصه نخورید مادر جون، شاید قابل خطا کرده. خودش که گفت تا به حال همچین چیزی رو ندیده بوده و احتمال خطا هست. بعدم زبونم لال اگه واقعا همچین اتفاقی افتاده باشه شما باید الان مرهم دل این بچه باشید. خودتون میبینید که این بچه جز شما تو این امارت کسی رو نداره. باید قوی باشید و بمونید و ازش حمایت کنید تا دیگه هیچ احدی جرأت نکنه نگاه بدی بهش بندازه. کمی دیگه با بلقیس خانم حرف زدم و وقتی تونستم یه ذره آروم ترش کنم کمکش کردم تا به سمت حیاط بریم و سوار اتومبیل خان بشیم. ستاره هم که انگار اتفاقات روز قبل رو فراموش کرده بود لیلی کنا پشت سر من میومد که یهو خان با دیدن ستاره اخ میکرد و گفت: این که از من سالمتره ننه. پس بی خودی چرا باید تا شهر بریم؟ بلقیس خانم که خودش رنگ به صورت نداشت گفت: الان یه ذره بهتر شده، ولی این بچه لاجونه، مدام مریض میشه. مادرشم که به فکرش نیست. یه بار ببریمش طبیب ببینیم چی میگه. خودم هم حالم خوش نیست. طبیب یه نگاهی به منم بندازه بد نیست. و اینطور شد که جلوی چشمای پرهرس فیروزه به اصرار بلقیس خانم من کنار دست خان نشستم و اتومبیل به حرکت در اومد. کل مسیر آبادی تا شهر رو اما من تو فکر ستاره و بلایی بودم که سرش اومده بود. واقعا برام قابل باور نبود یه نفر همچین بلایی سر یه بچه 4-5 ساله بیاره و همش دعا می‌کردم حرف قابل اشتباه باشه و ستاره آسیبی ندیده باشه. اتومبیل جلوی مطب طبیبی که همیشه می اومدیم نگه داشت. دستیار طبیب بلقیس خانم رو میشناخت و مشکلی برای نوبت گرفتن نداشتیم. طبیبم زن بود و میتونست راحت ستاره رو معاینه کنه. بعد از حدوداً نیم ساعت معطلی همراه بلقیس خانم و ستاره وارد مطب شدیم. طبیب زن خوش برخوردی بود. بلقیس خانم کمی نزدیک رفت و آهسته چند کلمه‌ای باهاش صحبت کرد. اخمای طبیب اول رفت و هم و بعد که چشمش به ستاره افتاد لبخندی زد و دستشو برای ستاره دراز کرد و گفت: چه دختر قشنگی. خوشگل خانم، شما اسمت چیه؟ ستاره نگاهی به من انداخت و وقتی تاییدم و دید اسمشو به طبیب گفت. طبیب رو کرد به من: مادرشی؟ سری تکون دادم و گفتم: خیر، دختر هوومه. مادرش نتونسته بیاد. طبیب با ملایمت دست ستاره رو گرفت و نشوندش روی پاش. اول شکلات بهش داد و کمی ناز و نوازشش کرد و خوب که باهاش صمیمی شد گفت: دختر قشنگم، شما وقتی میری سرویس درد داری؟ ستاره که تفلک نمیدونه سرویس چیه با راهنمایی من متوجه شد که سرویس همون مستراحه و بعد با دهنی پر سری به نشونه تایید تکون داد. طبیب زیر گوشش زمزمه کرد: میذاری من بدنتو نگاه کنم تا ببینم چرا درد داری؟ و اینطور شد که با صحبتهای طبیب و صحبتهایی که خودم با ستاره داشتم و بهش قول دادم کسی اذیتش نکنه بچه کم کم راضی شد که همراه طبیب بره پشت پرده سفید رنگ و طبیب مشغول کارش بشه. کمی بعد اما صدای گریه ستاره بلند شد. دلم واسش کباب بود. چرا بچه‌ای تو این سن و سال باید اینطور معاینه هایی رو تجربه میکرد؟ و من توی اون لحظات فقط تیمور خانو نفرین میکردم. اون بود که باعث مصیبت شده بود. حتی بدری هم به قدر اون مقصر نبود، چون بدری خودشم یه قربانی بود. کار طبیب که تموم شد ازم خواست برم و ستاره رو بغل کنم. بچه تو بغلم همچنان گریه میکرد و من فقط میبوسیدمش و نوازشش میکردم. اما تو همون حال متوجه نم اشک تو چشمای طبیب شدم. نفس عمیقی کشید و با آرومی گفت: دختر قشنگیه، خیلی باید مراقبش باشید. مادرش چرا نتونسته بیاد؟ اشاره‌ای به ستاره کردم و آهسته گفتم: شیرین عقله، همین یه دختر رو داره، منتها هوش و حواس درستی نداره. چی فهمیدید طبیب؟
بچه رو ببر تحویل دستیارم بده. بگو حواسش بهش باشه. خودت هم برگرد تا یه سری چیزا رو برات توضیح بدم. با نگرانی باشه‌ای گفتم و ستاره رو بعد از کلی سفارش به دستیارش سپردم و برگشتم تو اتاق. بلقیس خانم با نگرانی خیره شده بود به طبیب که داشت چیزی رو روی کاغذ یادداشت می‌کرد. من که وارد شدم سرشو بالا گرفت و گفت نمیخوام مقدمه چینی کنم و وقتتون رو بگیرم. واسه همین میرم سر اصل مطلب. و چیزایی رو به من و بلقیس خانم گفت که صبر و تحملش از عهده ما خارج بود. آخر سرم گفت اگه میدونید که این کارو کرده بهتون توصیه میکنم ازش شکایت کنید. من میتونم نامه بدم بهتون تا کارای قانونیش رو. حرفش با صدای خفه و گرفته بلقیس خانم قطع شد. به حدی رنگ و روی پیرزن بیچاره پریده بود که انگار دیگه روحی به تن نداشت. نه خانم، شکایت نه. این ماجرا تو همین مطب بین ما میمونه. هرگز نمیخوام کسی چیزی از این ماجرا بفهمه. اسم این دختر بیفته سر زبونا تا داره باید چوب این ماجرا رو بخوره. طبیب با تعجب گفت اما خانم، نوه شما زندگیش تباه شده. یعنی شما واقعا میخواید ساکت بمونید؟ بلقیس خانم اما حالش بد بود. صورتش قرمز شده بود و تمام بدنش میلرزید. طبیب حال روزش رو که دید ادامه صحبتش رو رها کرد و نزدیک شد و کنارش نشست. اول فشارش رو گرفت که به شدت بالا بود. واسه همین گفت خانم، شما الان خودت هم حالت خوب نیست. با این فشار بالا و ضربان قلب بالات کار دست خودت میدی. نامه میدم برای بستری شدن تو شفاخونه. بلقیس خانم چنگی به بازوی من زد و از جا بلند شد. همراهش بلند شدم و زیر بازوشو گرفتم. بدنش سرد بود. عین میت. و با صدایی که انگار از ته شاه در می اومد گفت من حالم خوبه. ستاره هم نوه منه. خودم تصمیم میگیرم. ازتون خواهش میکنم هر چیزی که دیدید و شنیدید و همینجا چال کنید. ما خانواده آبروداری هستیم. 2 اسب سرای من تو همین شهر زندگی میکنن و اسم و رسمی دارن. این ماجرا اگر دهم به دهم بچرخه پسرام هم دیگه سر نمیتونن تو این شهر بلند کنن و آخر سر دق میکنن. بعدم اشاره‌ای به من کرد. بریم نفیسه. زود باش. به اجبار همراهش شدم. اما قبل از بیرون رفتن از مطب طبیب صدام زد و کاغذی به هم داد و گفت این دارو رو هر شب بهش بدید. اگه میتونید هر شب بدنش رو تمیز بشورید و لباس نخی تن بچه کنید. و پمادی که براتون نوشتم و براش استفاده کنید. خواهش میکنم از کنار این ماجرا راحت نگذرید. کسی که این بلا رو سر این طفل معصوم آورده شاید سر خیلی از بچه‌های دیگه هم همچین بلایی بیاره. نباید راست بچرخه و هر غلطی دلش میخواد بکنه. اینو که گفت لرز به جونم افتاد. درستم میگفت. اون 2 نفر وقتی از یه بچه 5 ساله نگذشته بودن معلوم نبود چند نفر دیگر رو هم بی‌سیرت کرده بودن. یا قرار بود بی‌سیرت کنن. همراه بلقیس خانم از مطب بیرون زدیم. دست ستاره رو گرفتم و وارد خیابون شدم. خان کمی دورتر از مطب منتظرمون بود. بلقیس خانم با حالی خراب دستمو گرفت و گفت نفیسه، تو رو جون پسرات قسمت میدم نزار تیمور بفهمه نابود میشه. با اعتراض گفتم مادر جون، نشنیدی طبیب چی گفت؟ اگه اون 2 نفر این بلا رو سر بچه‌های دیگه یا زنای دیگه بیارن ما مسئولیم. بلقیس خانم با اطمینان گفت من حلش میکنم. خودم جفتشون رو ادب میکنم. کاری میکنم تا دارن طرف این کارا نرن. فقط نزار تیمور بفهمه. دارویی رو هم که داده خودت برو بگیر. باشه‌ای گفتم و ستاره رو بهش سپردم و به سمت داروخانه کنار مطب رفتم. به زبون قبول کرده بودم بخوان حرفی نزنم. اما در واقع دنبال فرصتی بودم تا ماجرا رو واسش بگم. بلایی که سر ستاره اومده بود اتفاق ساده‌ای نبود که بشه ازش گذشت. تیمور به عنوان خان بین مردم شناخته میشد و ولی نعمتشون به حساب می اومد. پس وظیفه داشت امنیت مردمش رو تامین کنه. باید بهش میگفتم تا خودش به فکر چاره بیفته و کاری کنه که شر اون 2 عوضی از سرمون کم بشه. یا درسی بهشون بده که دیگه جرئت نکنن همچین کاری کنن. چه میدونم؟ شاید اصلا قبول میکرد اونا رو تحویل قانون بده. دارو رو که گرفتم و برگشتم سمت اتومبیل، هر کاری کردم تا بلقیس خانم رضایت بده اونو ببریم شفاخونه، زیر بار نرفت. خیلی اصرار کردم. اما به هیچ صراطی مستقیم نمیشد. بعد از اون تا رسیدم بده بلقیس خانم یه لحظه هم چشماشو باز نکرد. میدونستم بیداره، اما نمیخواست چشم باز کنه و حرفی بزنه. حتی وقتی خان پیشنهاد داد به دیدن پسراش بره، بلقیس خانم خستگی رو بهونه کرد و راضی نشد. به شدت نگرانش بودم. طبیب تو مطب فشارش رو گرفته بود و فشارش به شدت بالا بود و هنوزم صورتش قرمز و برآشفته.
نیمه‌های راه بودیم که بالاخره تیمور خان با صدای آرومی سکوتو شکست. چی شده نفیسه؟ طبیب چی گفت؟ چرا شما یه حالی شدین؟ نیم نگاهی به عقب انداختم. پلک بلقیس خانم میلرزید و برخلاف ستاره که به خواب عمیقی فرو رفته بود مشخص بود بیداره. واسه همین به آرومی گفتم چیز خاصی نبود. به خاطر اینکه فشارشون بالا بود طبیب میگفت بهتره شفاخونه بستری بشه تا با کمک دارو فشارش رو سریعتر بیارم پایین. ولی خب مادر جون قبول نکرد. خودت که دیدی چقدر اصرارش کردم. یه مقدار دارو داده، گفت اینا رو بخورن کم کم خوب میشن. ستاره چی؟ اونم مشکلی نداشت. واسه اینکه از شر سوالای خان راحت بشم چشم بستم و سرمو به شیشه ی اتومبیل تکیه دادم. اما تو سرم پر از فکر و خیال بود. اول گفتم میرم به بدری میگم که چه بلایی سر دخترش اومده که بفهمه وقتی اجازه میده دخترش با هر کس و ناکسی بره بیرون همین میشه عاقبتش. اما با یادآوری شیرین عقلی بدری پشیمون شدم. طرفای عصر بود که رسیدیم ده. به اصرار بلقیس خانم برای خوردن نهار همگی راهی امارت شدیم. عطیه و پسرا هم تو امارت بودن. با بیمیلی چند لقمه غذا خوردم و خستگی رو بهونه کردم و همراه پسرا برگشتم خونه. کمی خونه رو جمع و جور کردم و بعد از قول گرفتن از پسرا که کار خطرناکی نکنن بالشی برداشتم و هنوز سرم به بالش نرسیده خوابم برد. نفهمیدم چند ساعت خواب بودم که حس کردم کسی داره محکم تکونم میده. با وحشت چشم باز کردم. اتاق تاریک بود و چشمم به درستی جایی رو نمیدید. فقط صدای وحشت زده عطیه رو میشنیدم که میگفت خانم جان بیدار شید. بیدار شید که خاک به سرمون شد. سراسیمه نشستم و گفتم چی شده عطیه؟ سکتم دادی. چی شده؟ پسرام کجان؟ اونا خوبن خانم جان. بلقیس خانم. بلقیس خانم. اینو گفت و گریه‌اش شدت گرفت. با عصبانیت دستش رو گرفتم و گفتم درست حرف بزن ببینم چی میگی. عطیه بین حقیق و گریه‌اش نالید. بیچاره شدیم خانم. بلقیس خانم فوت شدن. با بهت و تعجب نگاش کردم. باورم نمیشد. چند باری پلک زدم و با صدای خفه‌ای گفتم چی میگی عطیه؟ زده به سرت. زبونتو گاز بگیر. بلقیس خانم که همین چند ساعت پیش کنار دستمون نشسته بود داشت غذا میخورد. چیزیش نبود. البته تو شهر یکم حالش بد شد. ولی بعدش تو امارت خوب بود. عطیه گریه کنان گفت بعد از رفتن شما گفتن سرشون درد میکنه رفتم بخوابن. 2 ساعتی گذشت دیدم ستاره از اتاقش بیرون زد. سابقه نداشت بلقیس خانم واسه نماز بیدار نشه. واسه همین تا ستاره درو باز کرد رفتم داخل. هرچی از دور صداشون زدم تکون نخوردن. جلوتر رفتم و دست گذاشتم رو بدنشون دیدم یخه یخه. دیگه نمیشنیدم عطیه چی میگه. وحشت کل وجودمو گرفته بود. بلقیس خانم مادرم بود. محکمترین و قوی ترین حامی و پشتیبانم بود. هیچ وقت فکر نکرده بودم که این زن مادر شوهرمه. چون حق مادری داشت کردنم. چنگی به گلوم زدم تا راه نفسم باز شه و گفتم اشتباه میکنی عطیه. حتما اشتباه میکنی. و دست به دیوار گرفتم تا از جا بلند شم. اما ناخودآگاه زانوم خالی شد و روی زمین فرود اومدم. باورم نمیشد به این زودی مادری که از مادر برام نزدیکتر بود و از دست داده بودم. باورم نمیشد مادر جونم رو، مادر مهربونم رو از دست داده بودم. عطیه با گریه زیر بازومو گرفت و کمکم کرد بلند شم. با حالی خراب همراه پسرا به سمت عمارت رفتیم. صدای گریه و شیون از جای جای عمارت به گوش می رسید. کم کسی نبود بلقیس خانم. هر کسی به شکلی به اون زن و محبتاش مدیون بود. دست رد به سینه هیچ کسی نمیزد و همیشه حواسش به خدمه بود. خطاهای کوچیکی داشت. اما اونقدر ناچیز بودن در برابر خوبیاش که اصلا کسی حتی اونا رو به یاد نمی آورد. با گریه به سمت اتاقش رفتم. هرگز نمیتونستم باور کنم که به این زودی تنهامون گذاشته. باید میموند و از ستاره حمایت میکرد. باید میموند و باز با نصیحتاش راه درست رو به من نشون میداد. روز عجیبی بود اون روز. زن و مرد و پیر و جوون و فامیل و غریبه در غم از دست دادن زنی که حق مادری به گردن خیلیا داشت گریه میکردن و شیون سر میدادن. دختراش جسم بیجونش رو رها نمیکردن و خان با رنگ و رویی پریده گوشه اتاق نشسته بود و خیره بود به فرش زیر پاش. حقم داشت. هنوز 1 سال از مرگ پدرش نگذشته بود که داغدار مادرش شده بود. پسر رو به عطیه سپردم و با پاهایی که توان کشیدن جسمم رو نداشتن به سمت جسم بیجون زنی که هرگز فکر نمی کردم به این زودیا تنهام بذاره رفتم. نزدیک شدم. فیروزه نگاه بدی به هم انداخت و با خشم گفت راحت شدی؟
مادر جونو به این حال و روز انداختی، راحت شدی؟ با تعجب نگاش کردم. فیروزه بی توجه به شلوغی اتاق رو به خان گفت: مادر جون حالش خوب بود. از دیروز که این زنکشون بردش خونه و بعد با هم رفتن طبیب، حالش بد شد. معلوم نیست چی به خوردش داده. اصلا معلوم نیست چی بینشون گذشته. من خودم امروز مادر جونو دیدم که رنگ به صورت نداشت. دیروزم که از خونه این زنی که برگشت اصلا حال خوبی نداشت. لب کسیدم و زیر لب گفتم: دهن تو به من فیروزه. حرمت سرت نمیشه؟ بالای سر میت هم دست از دشمنی بر نمیداری؟ فیروزه خواست جوابمو بده که با صدای خشمگین خان ساکت شد و سر جاش نشست. اما حرفی که زده بود باعث همهمه و شلوغی بین جمعیت شده بود. هر کسی میخواست بدون چی به سر بلقیس خانم اومده که تو خواب فوت شده یا به قول فیروزه دق کرده. شک نداشتم از قصه ستاره این بلا سرش اومده و حالا که اون فوت شده بود نمیدونستم گفتن حقیقت بخوان کار درستیه یا نه. من منتظر بودم تا چند روزی بگذره و بلقیس خانم راه درست رو به هم نشون بده. البته که تصمیم داشتم بخوام بگم، اما هنوزم ته دلم کمی شک داشتم و میخواستم بعد از چند روز با بلقیس خانم مشورت کنم و ازش بخوام تصمیم درستی بگیره واسه این قضیه. اون روزا بدترین روزای عمرم رو سپری میکردم و در عین حال اما حواسم شیش دنگ به ستاره بود. بعدیه سپرده بودم همونطور که مراقب پسراست چشم از ستاره بر نداره و اینطور شد که مادر جون بین بهت و ناباوری ما به خاک سپرده شد. موقعی که گذاشتنش توی مزار با دیدن صورت رنگ پریدش یاد و خاطر اولین روزی که دیده بودمش برام زنده شد. سالها از اون روزا میگذشت و تنها کسی که تو تمام این سالها هوای منو داشت دیگه بینمون نبود و من احساس تنهایی عجیبی میکردم. حس میکردم بدبخت‌ترین موجود روی زمینم و گله داشتم از خدا بابت مرگ زنی که تنها حامی و پشتیبانم بود. یادم سوم مادر جون بود و خان دستور داده بود کل آبادی رو غذا بدن. داشتم میرفتم تو مطبخ تا مطمئن بشم غذا سر وقت حاضر میشه که از دور چشمم به اون دو جوون افتاد و لرز بدی به جونم نشست. داشتم با خان حرف میزدن و مشخص بود رابطه خوبی هم با هم دارن. عطیه رو صدا زدم و خان اون دو نفر رو نشونش دادم و گفتم: باید حقیقت رو بخوام بگم. مگه نه عطیه؟ عطیه با نگرانی گفت: چی بگم خانم جان؟ معلوم نیست خان چه عکس العملی نشون میده. من خیلی میترسم. بلقیس خانم یه چیزی میدونست که نمیخواست خان چیزی بفهمه. مستحصل گفتم: خب میگی چی کار کنم؟ دست روی دست بذارم تا این دوتا لجن عوضی تو این امارت برن و بیان و باز از یه غفلت ما استفاده کنن و ستاره رو اذیت کنن؟ یا اصلا ستاره رو ما حواسمون رو بهش جمع کردیم؟ باقی دخترا چی؟ کسی که از یه بچه نگذشته به نظرت از دخترای جوون ده میگذره؟ من نمیخوام اتفاقی بیفته که پشیمونیش برا من بمونه. نمیتونم یه عذاب وجدان داشته باشم. عطیه کمی فکر کرد و گفت: به عباس بگیم، بهش بگیم به حساب جفتشون برسه. هان. سری تکون دادم و اشاره‌ای به صمیمیت بینشون کردم و گفتم: ببین این دوتا عوضی چقدر با خان صمیمیان. به عباس بگیم اول این که به خان میگه، دوم این که معلوم نیست بتونه دور از چشم خان بلایی سر این دو نفر بیاره. یکم که مراسم جمع و جور شد خودم میرم به خان میگم. آره این کار درسته، دیگه تعلل نمی کنم. و بعد از اون منتظر فرصتی بودم تا ماجرا رو برای تیمور خان بگم و این فرصت درست یه هفته بعد از فوت بلقیس خانم به دست اومد. تازه از سر خاک برگشته بودیم و داشتم به سمت خونم میرفتم که خان صدام زد. به سمتش که برگشتم خان عطیه رو صدا زد و پسرا رو بهش سپرد و با جدیت رو به من گفت: بیا بریم امارت، باهات حرف دارم. در جواب نگران عطیه سری تکون دادم و لب زدم: نگران نباش، میرم و زود برمیگردم. بعدم پشت سر خان وارد امارت شدم و به سمت اتاقش رفتیم. اول فکر کردم شاید میخواد درباره عقد مجددمون صحبت کنه، اما خان پشت میزش نشست و بی مقدمه گفت: تو و مادرم چی رو از من مخفی میکردید؟ در حالی که از این سوال جا خورده بودم با تعجب گفتم: هیچی. خان با عصبانیت گفت: دروغ نگو نفیسه. هم فیروزه هم کوکب میگن مادرم قبل از اومدن به خونه شما حالش خوب بوده. 2-3 روز با تو رفت و آمد داشته و بعد تو خواب فوت شده. بین شما چی گذشته که مادرم حالش بد شد؟ چرا تو رو همراه خودش برد طبیب؟ این همه سال خودم میبردمش طبیب، هیچ وقت نمیگفت تو همراهمون بیای. یه هفته است که 1000 جور سوال تو سرمه. صبر کردم مراسم خلوت بشه، تو هم آماده ی حرف زدن بشی و حقیقتو بهم بگی. نفس عمیقی کشیدم و روی زمین نشستم.
و ناخودآگاه اش نشست روی گونم که گفت آغوره نگیر نفیسه. به خدا قسم بفهمم ذره‌ای تو مرگ مادرم نقشی داشتی، از هستی ساقطت میکنم. این دیگه این خطاهای گذشتت نیست که ازش بگذرم. نمیدونستم چطور ماجرا رو براش بگم. واقعا حرف زدن در مورد ستاره و بلایی که سرش اومده بود برام سخت بود. سخت‌تر از هر چیزی که بشه فکرشو کرد. با سکوت فقط خودم رو بیچاره میکردم. اما سکوت جایز نبود. واسه همین به سختی لب باز کردم و گفتم خودتون میتونید که مادر جون برای من عین مادرم بود. دروغ نیست اگه بگم از مادرم بیشتر دوستش داشتم. به خدا قسم، به جون پسرام قسم، حال بدش ربطی به من نداشت. حقیقتی رو در مورد ستاره فهمیده بود که اون حالش رو بد کرده بود. من خیلی باهاشون حرف زدم و ازشون خواستم آروم باشن. اما دست خودشون نبود. البته که حقم داشتن. خان بی‌حوصله گفت مقدمه چینی نکن نفیسه. حرف آخر تو همین اول بزن. در مورد ستاره چی فهمیده بود؟ با تردید و در حالی که نمیدونستم واکنش خان ممکنه چی باشه لب باز کردم و گفتم بلقیس خانوم نمیخواستن شما چیزی بفهمید. اما من باهاشون مخالف بودم. ولی خب گفتن این ماجرا هم واقعا کار سختیه. راستش من از چند وقت قبل متوجه نگاه بد و معنادار اون دو جوونی که خودشونو فامیل مادری بدری معرفی کرده بودن به ستاره شدم. چیزی ازشون ندیده بودم، اما شک داشتم بهشون. واسه همینم به دایه ستاره و عطیه سپردم بیشتر هوای این بچه رو داشته باشن. منتها اتفاقاتی افتاده که همه ازش بیخبر بودیم. منم یه روز اتفاقی متوجه شدم. فهمیدم ستاره از دیدن اون دو جوون به شدت میترسه. وقتی سوال جوابش کردم گفت که به اینجای حرفم که رسیده بودم واقعا دیگه توانی نداشتم و نمیدونستم قراره چطور بقیه حرفمو بزنم. سرمو پایین انداختم و چند تا نفس عمیق کشیدم و در حالی که نگاهمو از خان می‌دزدیدم ادامه دادم. گفت چند باری اون دو نفر ستاره رو به بهونه‌های مختلف به سمت زمینای خالی از سکنه بردن و بهش قول دیدن گله گوسفندو دادن. البته که تو تمام اون چند بار رفته و از مادرش بدری هم اجازه گرفته. ولی خودتون که خوب میدونید بدری عقل درست درمونی نداره. و بعدم اونجا بهش تا بخوام جمله آخر رو بگم مردم و زنده شدم. حرفم که تموم شدم و جرأت به خرج دادم و با احتیاط سرم و بالا گرفتم. چهره خان طوری بود که به عمرم ندیده بودم. احساس می‌کردم به جای خان یه میت جلوم نشسته. انگار سالهای سال بود که مرده بود. رنگ برون نداشت. کلامی حرف نمیزد و حتی پلک هم نمیزد. هول زده از روی میزش پارچه آبو برداشتم و یه لیوان پر کردم و دادم دستش که یهو از اون حالت خارج شد و دستم و محکم پس زد جوری که لیوان پرت شد و شکست و با صدایی پر از غیظ و غضب گفت چی گفتی؟ از کجا مطمئنی؟ قدمی به عقب برداشتم و در حالی که به تیکه های خورد شده اون لیوان روی زمین نگاه می کردم گفتم ستاره خودش گفت. منم ماجرا رو به مادر جون گفتم و بعدش هم قابل خبر کردیم. اما قابل هم جواب درستی نداد. بعدم که با شما بردیمش طبیب و طبیب گفت واقعا این اتفاق افتاده. مادر جون میخواستن خودشون ماجرا رو حل کنن تا شما چیزی نفهمید. اما حرفم تموم نشده بود که خان با خشم از جا بلند شد. صورتش قرمز بود و رگ گردنش بیرون زده بود. دستای مشت کردش و نبضی که کنار شقیقش میزد حاکی از حال خرابش بود. تنه‌ای به من زد و با قدمای بلند از اتاق بیرون زد. با عجله پشت سرش بیرون رفتم. خان فریادی سر هیدر زد و ازش خواست اسبش رو بیاره و بی توجه به التماسای من برای صبر کردن سوار اسبش شد و با عجله از عمارت بیرون زد. با گریه چند قدمی دنبالش دویدم. نباید میذاشتم تنها بره. معلوم نبود چه بلایی سر اونا یا خودش میاره. تازه خان سن و سالی ازش گذشته بود و اون دوتا جوون سر حال بودن. با نگرانی رو به هیدر گفتم برو دنبالش هیدر. سری برو دنبالش. تنهاش نذار. منم میرم به جعفر و صادق و عباس میگم بیان دنبالتون. هیدر با تعجب گفت چی شده خانم جان؟ تیمور خان کجا رفتن؟ با تردید گفتم نمیدونم. نه میدونم. حتما رفته سمت ایل. این موقع سال اهل ایل که قبل از نوروز رفتن از اینجا. خب پس اون دوتا جوونی که میگفتن از اقوام مادری بدری هستن الان کجان؟ خواه رفته سر وقت اونا. هیدر با تعجب گفت سر وقت اونا برای چی؟ کلافه پا به زمین کوبیدم و گفتم
برو دنبالش حیدر. اینقدر دست نکن. به خدا شهرش دامنمونو میگیره. برو خانو پیدا کن و نذار کاری کنه که پشیمونیش برامون بمونه. حیدر گیج و من گفت خانم جان، من 3 سالی ازم گذشته. دیگه نمیتونم سوار اسب بشم به گرد پای خان نمیرسم. الان عباسو صدا میزنم بره. شما نگران نباشید. باشه گفتم و با نگرانی تا دم در رفتم. چند دقیقه طول کشید تا سر و کله عباس پیدا شد. همونطور که داشت اسب آماده میکرد بهش گفتم خان ممکنه کجا رفته باشه و ازش خواهش کردم بره و خانو پیدا کنه. اما حس بدی داشتم. دلشوره بدی داشتم و حس میکردم قراره اتفاق بدی بیفته. عباس سوار اسب شد و به سرعت از عمارت بیرون رفت. منم با عجله به دنبال صادق و جعفر رفتم و ماجرا رو برای اونا هم گفتم و راهیشون کردم برن دنبال خان. دلم اما عین سیر و سرکه میجوشید. عطیه میگفت نباید ماجرا رو به خان میگفتم و من خسته از روزای سختی که تمامی نداشت دعا میکردم اتفاق بدی نیفته. آفتاب تازه غروب کرده بود که سر و کله عباس پیدا شد. منم مونده بودم عمارت تا خبری از تیمور خان بگیرم. با شنیدن صدای اسب سراسیمه از مطبخ بیرون دویدم و به سمت حیاط رفتم. عباس اما تنها برگشته بود. با عجله به سمتش دویدم و گفتم چی شد؟ تیمور خان کجاست؟ نمیدونم خانم جان. هر جا رو میدونستم سر زدم. یاسر و مرتضی فقط واسه مراسم 3 خانم بزرگ اومده بودن. بعدش کجا رفتن و من نمیدونم. با صادق و جعفر همه جا رو گشتیم. اما خان انگار آب شده و رفته تو زمین. با تعجب گفتم یعنی چی که آب شده و رفته تو زمین؟ تو که بلافاصله بعدش رفتی. چطور پیداش نکردی؟ اصلا واسه چی برگشتی؟ خب چی کار میکردم خانم جان؟ برگشتم از اهالی بپرسم ببینم کسی از جای اون 2 نفر خبر داره یا نه. صادق و جعفر و چند نفر دیگه هم کماکان دارن دنبال خان میگردن. حرفش هنوز تموم نشده بود که سر و کله صادق پیدا شد. سراسیمه بود. با دیدن من کمی خودش رو جمع و جور کرد و چشم و ابرویی برای عباس اومد. عصبی گفتم چی شده آقا صادق؟ چیزی پیدا کردید؟ تیمور خان کجاست؟ آقا صادق کمی دست کرد و گفت چی بگم خانم؟ والا همه جا رو زیر و رو کردیم. هوا داشت تاریک می شد و دیگه چش رو نمیدید که اسب خانو کمی بالاتر از جایی که ایل چادر می زدن پیدا کردیم. گفتم خودش کجاست؟ مگه میشه اسبش باشه خودش نباشه؟ از سر و صدای ما فیروزه وارد حیاط شد. واقعا حوصله بحث و جدل با اونو نداشتم. واسه همین آهسته رو به عباس گفتم نذار چیزی بفهمه. عباس چشمی گفت و در جواب سوال فیروزه که میخواست بدونه اونجا چه خبره و من چرا برنگشتم خونم گفت طوری نیست خانم کوچیک که تیکه طلاشونو گم کرده بودن داشتیم میگشتیم پیداش کنیم. فیروزه پوزخندی زد و گفت واسه جا کردن خودت تو عمارت دنبال هر فرصت و بهونه‌ای میگردی یا؟ حتی برنگشتم که جوابشو بدم. نگران خان بودم و میترسیدم بلایی سرش اومده باشه. فیروزه که برگشت داخل رو به عباس گفتم برید همون دور و بر رو بگردید. بالاخره باید ردی از خان باشه یا نه؟ نمیشه که اسبش باشه و خودش نه. عباس دستشو گذاشت روی چشمش و چشمی گفت و چند تا فانوس برداشتن و همراه صادق به راه افتادن. چند ساعتی از رفتنشون گذشته بود و من به اجبار برگشته بودم خونه خودم. اما از بس نگران بودم. بعد از خوابوندن پسر و دم در حیاط نشسته بودم و منتظر خبری از عباس بودم. شب به نیمه رسیده بود و تنها صدایی که سکوت شب رو میشکست صدای جیرجیرکا بود. تکیه داده بودم به دیوار و غرق در فکر بودم که با شنیدن صدای سم اسب‌ها به خودم اومدم. سریع از جا بلند شدم و به سمت کوچه رفتم. نور فانوس روی صورت خسته و گرفته ی عباس افتاده بود. با نگرانی جلو رفتم و گفتم چی شد؟ خانو پیدا کردید؟ عباس با صدای خسته‌ای گفت نه خانم، نزدیک به 10 نفر بودیم. کل زمینا رو زیر و رو کردیم. هر جایی رو که بگید گشتیم. حتی تا نزدیکی‌های ده‌های اطراف هم رفتیم. اما خبری از خان نبود. همه خستن. تاریکی هوا هم کارمون رو خیلی سخت کرده. اگه صلاح بدونید صبح دنبالشون بگردیم. کلافه گفتم صبح؟ مگه میشه؟ میفهمی چی میگه عباس؟ خانو ول کنی و بری بخوابی. اصلا من خودم میرم دنبالش میگردم. عباس از اسبش پیاده شد و صد راه هم شد. خانم، شما اگه 10 سال زن خان هستید، من از وقتی چشم باز کردم خان تموم خانواده من بوده. من نمیدونم آقام کیه، نمیدونم ننم کیه، نمیدونم اهل کجام. بچه بودم که خان منو از وسط بدترین محله شهر رو بین آشغالا کشید بیرون و آورد توی این آبادی پیش خودش. برام پدری کرد. منو فرستاد مکتب و سواد یادم داد.
و بعدم من شدم دست راست خودش. من 30 سال زندگیمو، زنده بودنمو، نفس کشیدنمو مدیون تیمور خانم. پس اگه بیشتر از شما نگرانش نباشم، کمتر نیستم. منتها گشتن ما الان بیفایده است. صبح دوباره میگردیم. میریم آبادیای اطراف رو هم میگردیم. شده وجب به وجب این خاک و زیر و رو کنم، این کارو میکنم و تیمور خانو پیدا میکنم. قدمی به عقب برداشتم و گفتم دلم شور میزنه عباس. چی شده خانم؟ به من بگید خان، برای چی رفته دنبال اون 2 نفر؟ چرا شما انقدر نگرانید؟ نمیخواستم حرفی بهش بزنم. دوست نداشتم ماجرای ستاره دهن به دهن بچرخه و دختر بیچاره تا عمر داره انگشت نمای خاص و عام بشه. اما راهی نداشتم. باید حداقل عباس میفهمید که ماجرا چقدر جدیه. میفهمید مسئله ناموسیه. شاید اون وقت فکری به حالمون میکرد. ازش خواستم بیا تو حیاط تا ماجرا رو سربسته براش بگم. وارد حیاط که شدیم در رو بستم و با صدای آرومی گفتم موضوع ناموسی عباس. یاسر و مرتضی دختر خان رو بی‌سیرت کردن. اول بلقیس خانم فهمید که دق کرد. بعدم خان منو سوال جواب کرد و وقتی حقیقت رو فهمید رفت دنبال اون 2 بیشرف. عباس گیج و منگ نگام کرد و گفت چی میگید خانم؟ دختر خان که دختری جز ستاره نداره. ستاره هم که لبخند تلخی زدم و گفتم ستاره هم که چی عباس؟ من منظورم ستاره است. باور نکردنیه. اما همه چیز واضح و مشخصه. اینو بهت گفتم تا بدونی موضوع چقدر حیاتیه. بعید نیست یاسر و مرتضی بلایی سر خان نیاورده باشن. من تلاش کردم مانع رفتنش بشم. اما اون اصلا حتی فرصت نداد حرفی بزنم. چنانی عصبانی و خشمگین بود که دیگه هیچ چیزی رو انگار نمیشنید. به هر حال خان 3 سالی ازش گذشته و اون 2 نفر جوونن و خیلی راحت میتونن حریفش بشن. واسه همین اصرار دارم بگردید و پیداش کنید. عباس با حال و روزیزار دستی به موهاش کشید و بهت زده گفت باورم نمیشه. ستاره فقط یه بچه است. آخه چطور ممکنه؟ قدمی به عقب برداشت و زمزمه واره تا مداد. برمیگردم دنبال خان. چند نفر تازه نفس رو با خودم میبرم و شده تا صبح وجب به وجب این دهو بگردم. خانو پیدا میکنم و میارم اینجا. شما نگران نباشید. اما من نگران بودم و مطمئن بودم که اتفاق بدی افتاده. عباس دیگه وای نستاد و به سرعت از خونم بیرون زد. اون شب تا خود صبح خواب چشمم نیومد. تیمور خان خوب یا بد پدر بچه‌های من بود. در نبود بلقیس خانم تنها حامی و پشتیبان من و بچه‌هام بود. از طرفی ستاره جز پدرش کسی رو نداشت. دلم نمیخواست بلایی سرش بیاد و به شدت پشیمون بودم بابت گفتن حقیقت. اما نگفتنش بدتر بود. تا وقتی اون 2 نفر به عمارت رفت و آمد داشتن من نمیتونستم سکوت کنم و ماجرا رو مخفی کنم. صبح شد و خبری از عباس نشد. دیگه کل ده فهمیده بودن که خانه‌شون ناپدید شده. حیاط عمارت شلوغ بود و هر کسی حرفی میزد. فیروزه هم عصبانی و برافروخته منو مقصر تمام اتفاقات میدونست. دلم میخواست سر سوزن شبیه فیروزه بودم. فیروزه‌ای که تو دنیای خودش غرق بود و تمام زندگی شده بود حسادت به من و جایگاهی که به نظر خودش پیش خان پیدا کرده بودم. مردم ده برای کمک اومده بودن. همه اصرار داشتن برن دنبال خان. بعضیا همونطور که شنیده بودم به صورت خودجوش راه افتاده بودن و رفته بودن پی خان بگردن. ظاهراً موقع نماز صبح ملای ده تو مسجد اعلام کرده بود که خان گم شده و هر کسی میتونه بره اطرافو بگرده یا برای کمک به عمارت اربابی بیاد. با کمک شوهر خواهرای خان هر گروهی موظف گشتن بخشی از ده شدن و خیلی زود مردا برای پیدا کردن خان از عمارت بیرون زدن. خسرو مدام از پدرش میپرسید و فیروزه اگر از خواهرای خان ترسی نداشت به جونم میافتاد و کتکم میزد. من اما مدام زیر لب دعا میکردم خان به سلامت برگرده و همه چیز ختم به خیر بشه. سر شد و بالاخره سر و کله عباس پیدا شد. چشماش قرمز شده بود و مشخص بود پلک روی هم نذاشته. با دیدن ما سری به نشونی افسوس تکون داد و گفت خبری نیست. 2 نفر دیدنش که داشته به سمت ایل میرفته. اما بعد از اون هیچ کس خان رو ندیده. فیروزه با عصبانیت گفت سمت ایل چرا؟ اصلا این موقع از سال که ایلی نیست. اونجا چی کار داشته؟ دارید چی رو از من مخفی میکنید؟ چرا دیشب نگفتید خان گم شده؟ عباس، خانم این عمارت منم. میفهمی؟ حقیقتو به من میگی یا پرتت کنم از اینجا بیرون؟ با این زن چه سر و سری داری؟ من مطمئنم خانو شما 2 سر به نیست کردید. عباس با عصبانیت گفت احترامتون واجبه. اما بخوای تهمت بی خود بزنید من ساکت نمیمونم. اجازه بدید به جای بحث و جدل
دنبال خان بگردیم. به آبادیای اطرافم خبر فرستادم. گفتم هر کسی بتونه رد و نشونی از خان پیدا کنه 50,000 تومان مژدگونی بهش میدم. اینو گفتم چون اینجوری مردم با دل و جون. هنوز حرفش تموم نشده بود که از دور چشمم به محمود آقا و زنش افتاد. همون محمود آقایی که من زمینمو بهشون اجاره داده بودم. هر دو سراسیمه داشتن به سمت ما میدویدن. عباس رد نگاهش رو دنبال کرد و به سرعت به سمتشون رفت. من و فیروزه هم پشت سرش رفتیم. آقا محمود با دیدن ما 2 دستی زد تو سرش و شروع کرد به گریه کردن. بین گریه یه سری کلمات نامعلوم میگفت که فقط ما رو کلافه میکرد. زنش هم های های گریه میکرد و اصلا معلوم نبود چشونه. عباس تشری بهش زد و گفت چرا گریه میکنی مرد؟ درست حرف بزن ببینم. محمود آقا سعی کرد به خودش مسلط بشه و گفت خاک بر سر شدیم آقا، خاک بر سر شدیم. من صبح رفته بودم سمت زمینای نفیس خانم. میخواستم از چاه آب بکشم. نزدیک چاه که شدم دیدم اطراف چاه همه جا قرمز شده. حتی روی دیواره های چاه هم رد قرمزی بود. شنیده بودم خان گم شده و همه دنبالشن. نور انداختم تو چاه و اینو گفت و روی زمین زانو زد و دوباره گریه رو از سر گرفت و همینطور تو سر خودش میکوبید. سرم نبض میزد و کل تنم یخ کرده بود. بازوی فیروزه رو گرفتم و به سختی گفتم چی شده آقا محمود؟ چی دیدید؟ رفتم چند تا از اهالی رو صدا زدم بیان کمک. به سختی تونستیم جسم بیجون خان رو بیرون بکشیم. اینو که گفت فیروزه جیغ وحشتناکی کشید و محکم با 2 زانو زمین افتاد. منم کنارش زانو زدم و دوباره بازوشو گرفتم. باورم نمیشد. در عرض کمتر از 10 روز بلقیس خانم و تیمور خانو از دست داده بودیم و من حس می‌کردم تنها ترین آدم روی زمینم. درسته که از خان دل خوشی نداشتم و یه جورایی ازش متنفر بودم. شاید واسه من همسر خوبی نبود، اما واسه بچه‌هام، واسه اونا پدر خوبی بود. چرا بچه‌های من باید تو این سن یتیم می‌شدن؟ از صدای جیغ و شیون فیروزه خواهرای خانم از ساختمون عمارت بیرون دویدن. عباس همراه محمود آقا به سمت زمینای من رفته بود تا ببینه واقعا جسم بیجونی که توی چاه افتاده متعلق به خان بوده یا نه. منم گیج و سردرگم مونده بودم. نمیدونستم تو عمارت بمونم و به توهینای فیروزه گوش بدم و نگاه سنگین دیگرون رو تحمل کنم یا با رفتنم بخونم حرف و حدیثا رو بیشتر کنم. واسه همین فقط دعا می‌کردم آقا محمود اشتباه کرده باشه. و واسه خاطر اینکه از شر چرندیات فیروزه که مدام منو شوم باعث مرگ بلقیس خانم و خان میدونست راحت بشم، راهی مطبخ شدم. هیچ کس حال و روز خوبی نداشت و همه منتظر خبری از خان بودن. حیاط عمارت رفته رفته شلوغ و شلوغ‌تر میشد و بالاخره 2 ساعت بعد از رفتن عباس و محمود جسم بیجون خان رو به حیاط عمارت آوردن. خسرو مدام گریه می‌کرد و شهریار که از غفلت ما استفاده کرده بود و صورت بیجون آقاش رو دیده بود مدام جیغ می‌کشید و می‌خواست پدرش رو بغل کنه. خودم هم حال روز خوبی نداشتم. از مرگ خان به شدت کلافه و عصبی بودم و دلم از گریه‌های بچه‌هام ریش می‌شد. دلم می‌خواست دستم به مرتضی و یاسر می‌رسید تا با دستای خودم از بینشون می‌بردم. عباس اون مرد خشنی که اسمش هم لرز به جون اهالی عمارت و روستا مینداخت با گریه‌های بلند کنار جسم بیجون خان زانو زد و میونه گریه‌هاش با صدای بلندی گفت خانمون، ولی نعمتمون، آقامونو نامردا ازمون گرفتن. صدای جیغ خفه و همه از هر طرف به گوش میرسید. عقب ایستاده بودم و تلاش میکردم پسرامو آروم کنم، اما مگه آروم میشدن؟ عباس اما با خشم و عصبانیت ادامه داد خانو ناکار کردن و تو چاه انداختنش. همتون میدونید خان ارباب من نه، بلکه پدر من بود. پسرای خودش سنی ندارن. واسه همین این منم که خواهان جون گرفته شدشم. میدونم کیا این بلا رو سرش آوردن و قول شرف میدم که قبل از 3 خان جسم بیجونشون رو بندازم وسط حیاط همین عمارت تا عبرتی بشه واسه بقیه، تا جرأت تعرض به خانواده خان رو نداشته باشن. پس هر کسی مرد این راهه بسم الله. خودتون خوب میدونید خان به گردن همتون حق داره. پس نباید بذارید که اونش پایمال بشه. اونایی که ولی نعمتمون رو ازمون گرفتن و باعث بانی مرگ بلقیس خانم شدن یکیه. از بین جمعیت کسی فریاد زد خان در حق همه ما بزرگی کرده بود آقا عباس. مردای این ده باید خیلی بی غیرت باشن که دست یاری به شما ندن. لب تر کن، هر کسی هر کاری ازش بر بیاد انجام میده. همه که بالا گرفت شهریار رو بغل گرفتم و همراه عطیه و خسرو به سمت یکی از اتاقا رفتم. بچه‌ها به شدت بیتابی می‌کردن و من نمی‌خواستم بیشتر از این وسط اون جمعیت بمونن و
حرفایی رو که نباید بشنون. با عطیه که تنها شدیم اش نشست روی گونم و زمزمه کردم: دیدی چی شد عطیه؟ خاک بر سر من که رفتم حقیقتو به خان گفتم. دارم دق میکنم عطیه. اگه من نگفته بودم یا با سیاست ماجرا رو بهش میگفتم شاید این بلا سرش نمیومد. عطیه دست دورشونم انداخت و گفت: خودتونو سرزنش نکنید خانم جان. شما که نمیدونستید همچین اتفاقی میفته. کی فکرشو میکرد که اون دوتا بیشرف این بلا رو سر خان بیارن؟ بعدم شما مجبور بودید حقیقتو بهشون بگید. خان پدر ستاره بود. باید میفهمید تا فکری واسه این دختر بیچاره میکرد. خصوصا که حالا دیگه بلقیس خانم رو هم نداشتیم. با غصه دستی به موهای شهریار که از بس گریه کرده بود روی پام خوابش برده بود کشیدم و گفتم: ببین چی به سرمون اومد. به خاطر هوا و هوس اون دوتا کثافت و بیخیالی دایه ستاره هم مادر جونو از دست دادیم هم خان رو. چی بگم خانم جان؟ من میترسم بلایی سر عباس بیاد. نباید بیگدار به آب بزنه. مخصوصا که اون دوتا لجن الان میدونن بقیه حقیقت رو فهمیدن. پس حتما هم تو 7 سوراخ قایم شدن هم حواسشون هست و از پس خودشون برمیان. باید به عباس بگیم تنها نره دنبالشون. میترسم داغ دیگه‌ای بمونه رو دل این امارت. حرف عطیه تموم نشده تقی به در خورد و فریبا کوچکترین خواهر خان با صورتی خیس از اشک و صورتی که معلوم بود حسابی رو شنگ انداخته وارد اتاق شد. از بقیه خواهرها بیشتر به بلقیس خانم شبیه بود. هم اخلاقش هم چهرش. اشاره‌ای به عطیه کرد تا بیرون بره و خودش با اخمایی در هم نشست روبرو و با صدایی گرفته‌ای گفت: میخوان خانداداشم رو ببرن غسال خونه. پسرا باید باشن. آهی کشیدم و گفتم: چشم، میارمشون. مشخص بود میخواد حرف دیگه‌ای بزنه. کمی دست کرد و بالاخره لب باز کرد: فیروزه چی میگه نفیسه؟ چرا تو رو مسبب مرگ مادرم و خانداداشم میدونه؟ تو این امارت چه اتفاقی افتاده که مادرم از غصه دق کرده و برادرم از بین رفته؟ تیمور دشمن نداشت. همه میگن قبل از اینکه از امارت بیرون بزنه با تو داشته حرف میزده. لب گزیدم و گفتم: من نمیخوام این ماجرا دهن به دهن بچرخه فریبا خانم. نمیخوام حرف این موضوع تو امارت و بین فامیل و همسایه بچرخه. نمیخوام دشمن شاد بشیم. فریبا اخمی کرد و گفت: از کی داری حقیقت رو پنهون میکنی؟ همه تو رو با اسبانی مرگ این 2 نفر میدونن. نمیخوای از خودت دفاع کنی؟ سری تکون دادم و گفتم: اصلا برام مهم نیست که دیگرون در موردم چی فکر میکنن. اما حقیقت رو به شما میگم تا تو دهنی محکمی به هر کس و ناکسی که پشت من یاوه میگه بزنید. بعدم ماجرا رو سربسته براش تعریف کردم. فریبا رنگ به صورتش نمونده بود و با چشمایی از حدقه در اومده داشت نگام میکرد. حرفم که تموم شد بهت زده گفت: امکان نداره. ستاره سنی نداره. اصلا چطور ممکنه؟ چطور میخوای حرفتو باور کنم؟ گفتم: اینو باید از اون 2 بیشرفی که این بلا رو سر اون طفل معصوم آوردن بپرسید. نه منم حرف بی خود نمیزنم. ستاره رو قابل معاینه کرده. بعدم بردیمش طبیب. هر 2 نفر همینو گفتن. مادر جون از غصه ستاره دق کرد و تیمور خانم از فرط غیرتش از بین برده شد. فریبا که انگار هنوز نمیتونست همچین چیزی رو باور کنه دست به دیوار گرفت و با بهت گفت: میخوام تو تمام مراسمات خانداداشم خودت و پسرات شرکت داشته باشید. بعد از برادر خدا بیامرزم این 2 وارث مال و اموال و اسم و رسمشن. بعدم دیگه هیچی نگفت و با قدمای کوتاه و سوس از اتاق بیرون زد. مراسم بزرگی برای خاکسپاری تیمور خان برگزار شده بود و قبرستون ده به حدی شلوغ شده بود که جای سوزن انداختن نبود. مرگ ناگهانی و مشکوک خان و ماجرای پیدا شدنش تو چاه آب دهن به دهن میچرخید و هر کسی برای شنیدن اصل ماجرا خودشو به اون مراسم خاکسپاری رسونده بود. از طرفی خان دوست و آشناهای زیادی داشت که همه از شنیدن خبر فوت ناگهانی شوکه شده بودن. پسرها بعد از آخرین دیدار با پدرشون به شدت بیقراری میکردن. مخصوصا شهریار که وابستگی بیشتری به پدرش داشت. رو کردم به عطیه و گفتم: بیا برگردیم امارت. شهریار تلف شد بس که گریه کرد. میترسم مریض شه. عطیه چشمی گفت و به سختی خسرو رو راضی کرد تا ما زودتر از بقیه برگردیم امارت. ناهار اون روزو تو حیاط پشتی امارت بار گذاشته بودن و شاید نزدیک به 100 نفر در حال تدارک دیدن بودن، چون قرار بود کل اون جمعیت برای خوردن ناهار دسته دسته به امارت بیان و مهمونای کمی غریبه ترم قرار بود به خونه من بیان. چون جمعیت اونقدری زیاد بود که امارتی به اون بزرگی هم جا واسه پذیرایی از اون همه آدم رو نداشت.
با غصه بوسه‌ای به موهای شهریار زدم و گفتم حال روز فیروزه رو دیدی عطیه؟ عطیه آهی کشید. بله خانم جان، خیلی دلم براش سوخت. یه شبه انگار 100 سال پیر شده. نه به بدری که عین خیالش نبود و اصلا از اتاقش بیرون نیومد، نه به فیروزه خانم بیچاره که خودشو از بین برد بس که گریه کرد. خودمونی ما خانم. خان در حق فیروزه خیلی بد کرد. من یادم زمانی که تازه ازدواج کرده بودن چقدر فیروزه خانم خانو دوست داشت و بهش احترام میذاشت. اصلا نگاش که میکرد عشقو از تو چشماش میتونستی بخونی. الانم مشخصه با وجود ازدواجای متعدد خان هنوزم بهش علاقه داره که بابت فوتش اینقدر به هم ریخته است. خدا به اون صبر بده و از سر تقصیرات خان بگذره. وارد عمارت شدیم. بچه‌ها رو سپردم به عطیه تا به اتاق سابق بلقیس خانم ببره و خودمم برای سر زدن به آدمایی که قرار بود ناهار رو درست کنن راهی حیاط پشتی شدم که از دور چشمم به صدیق خانم خدمتکار خونه پدری فیروزه افتاد که بالای سر زنا بود و داشت راهنماییشون میکرد. خواستم عقب گرد کنم و برگردم تو حیاط اصلی که صدای بم و مردونه‌ای از پشت سرم به گوش رسید. تسلیت میگم نفیس خانم. به عقب برگشتم و چشمم به بهرام پسرعموی فیروزه افتاد. از آخرین باری که دیده بودمش جا افتاده تر شده بود. موهای کنار شقیقش به سفیدی میزد و خط اخمی روی پیشونیش نقش بسته بود. به یاد لطف و محبتی که میخواست در حقم بکنه لبخند محوی زدم و گفتم سلام، خیلی ممنونم. خدا رفتگان شما رو هم بیامرزه. فکر نمی‌کردم شما رو اینجا ببینم. آهی کشید و گفت چند روزی هست اومدم ده. کمی خسته بودم از زندگی تو شهر و تکرار مکررات. اومده بودم حالا هوایی عوض کنم و میخواستم برگردم که خبر فوت تیمور خان به گوشم رسید. ماجرا چیه؟ میگن خان رو از بین بردن. کی همچین کاری کرده؟ شونه‌ای بالا انداختم و به سمت گوشه ی حیاط که کمی خلوت‌تر بود رفتم و گفتم چی بگم والا؟ فعلا عباس پیگیر ماجراست. حتی تو مراسم خاکسپاری خانم شرکت نکرد. گفته میره و تا زمانی که مسبب این حال و روز رو پیدا نکرده بر نمیگرده. چشماشو ریز کرد و گفت تا جایی که من از عموم شنیدم خان هیچ دشمنی نداشته. پس چرا باید یکی اونو به این وضع و روز بندازه و بعدم بندازتش تو چاه؟ هیچ دلم نمیخواست از موضوعاتی که توی خانواده قرار بود بمونه جلوی کسی که غریبه بود حرف بزنم. واسه همین سکوت کردم. بهرام گلویی صاف کرد و ادامه داد حرفای زیادی پشت سرتون میزنن. ابروی بالا انداختم و گفتم چی میگن؟ خب میگن شما خودتون باعث از بین رفتن خان شدید. پوزخندی زدم و گفتم و شما هم باور کردید. البته که نه. اومدم در مورد همین موضوع ازتون سوال کنم. از صبح داشتم این اطراف قدم میزدم و منتظر بودم تنهایی پیداتون کنم. گفتم اون وقت چرا؟ سوالی نگام کرد که ادامه دادم چرا براتون مهمه؟ چیزی رو براتون تغییر میده؟ نمیدونم چرا این سوال ازش پرسیدم. فقط حس کردم زیادی داره به این مسئله اهمیت میده. بهرام علنا دستپاچه شد. کمی خودش رو جمع و جور کرد و گفت خب بالاخره هر کسی بشنوه کنجکاو میشه. با شناختی هم که من از شما داشتم بعید میدونستم این کارو شما انجام داده باشید. اما از طرفی من خیلی خوب میدونم شما کینه عجیبی از خان داشتید. درسته؟ مکسی کردم و گفتم من اون آدمی که شما فکر میکنید نیستم آقا بهرام. هر چقدرم کینه داشته باشم از کسی نمیام پدر بچه‌هامو از بین ببرم. خیالتون راحت باشه. من زنی نیستم که با دستای خودم بچه‌هامو یتیم کنم. اینو گفتم و با عجله از اونجا بیرون زدم. عجیب بود. اما با وجود تهمتی که بهم زده بود بازم دلم میخواست بایستم و باهاش حرف بزنم. این مرد چیزی تو وجودش داشت که منو جذب خودش میکرد. اینو همون زمانی فهمیدم که چند باری تو خونه پدر فیروزه دیده بودمش. و حالا بعد از گذشت چند سال هنوزم همون حس و حالو داشتم. و بابت این حسی که داشتم البته به شدت عذاب وجدان داشتم. چون من هنوز خودم و یه زن شوهردار میدونستم. همین که میدونستم بهرام 6 ماه بعد از برگشت من پیش خان ازدواج کرده بود و حتما تا اون روز بچه دارم شده بود. ولی خب احساس آدم دست خودش نبود. اونم احساس زنی که از وقتی خودش رو شناخته بود زن مردی شده بود که میتونست جای پدرش باشه و هیچ وقت تو زندگیش عشق و دوست داشتن و دوست داشته شدن رو تجربه نکرده بود. احساس گناه داشتم. اما از اینکه واسه اولین بار اون حس شیرین رو تجربه کرده بودم حال خوبی داشتم. هرچی که بود افکارم پس زدم و برگشتم پیش بچه‌هام. اون روز دراز کشیده بودم کنار شهریار رو
داشتم به این فکر می‌کردم که اگه خان منو نمیپسندید زندگیم چی میشد؟ میشدم یکی عین همیرا که بدترین بلاها سرش اومد، یا یکی عین فرزانه که هیچ وقت زندگی خوبی نداشت، یا اصلا یکی عین فرنگیز که خودشو زده بود به نادونی و سالی یه بچه می آورد و براش مهم نبود که شوهرش هیچ علاقه‌ای بهش نداره. تو رویا و خیال خودم غرق بودم که صدای شلوغی به گوشم رسید. مراسم خاکسپاری تموم شده بود و همه برگشته بودن تو عمارت. سری از جا بلند شدم و لباسمو مرتب کردم و رو به خسرو که گوشه اتاق نشسته بود و با اسباب بازی چوبیش بازی می‌کرد گفتم: خسرو جان مادر، پاشو اسباب بازی تو بذار تو تاقچه، همه برگشتن، باید ما هم بریم بیرون. حرفم تموم نشده در باز شد و فیروزه در حالی که 2 نفر زیر بازوشو گرفته بودن وارد اتاق شد. با دلسوزی نگاش کردم و سری از جا بلند شدم. راستش دلم براش میسوخت. درسته من از مرگ خان ناراحت بودم، اما خان برای من فقط و فقط پدر بچه‌هام بود و هیچ علاقه‌ای بهش نداشتم. اما مشخص بود فیروزه بدجور از فوت خان ضربه خورده. اونقدر بدحال بود که حتی به من نگاه هم نمی‌کرد. با کمک اون 2 زنی که کمکش می‌کردن گوشه‌ای نشست و با صدای بلندی زد زیر گریه. خواهرای خان هم هرچی دلداریش میدادن فیروزه آروم نمی‌گرفت و مدام بیقراری می‌کرد. منم سعی می‌کردم حرفی نزنم تا توجهش بهم جلب نشه. تو حالا هوای خودم بودم که یه دفعه صدای جیغ بلند فیروزه بلند شد و پشتبندش اسباب بازی خسرو محکم به صورتم خورد. برای لحظه گیج و منگ بودم و اصلا نمیفهمیدم چه اتفاقی افتاده. اما صدای فریاد فیروزه و فحشایی که بهم میداد کم کم هوشیارم کرد. زنی که یه هر جایی، همه این آتیشا از گور تو بلند میشه. الهی بری زیر گل. ای کاش قلم پات میشکست و پا تو این عمارت نمیذاشتی. فریبا و ثریا خواهرای خان به سختی فیروزه رو سر جاش نشوندن. من که هنوز بابت ضربه‌ای که به صورتم خورده بود گیج و منگ بودم، دستی به صورتم کشیدم. از بینیم مایه قرمزی می اومد. فیروزه که خواست دوباره به سمتم بیاد، فریبا به سمتم برگشت و گفت: برو بیرون نفیسه، برو تا آرومش کنی. پسرا رو به عطیه سپردم و با حال خراب بیرون زدم. وارد حیاط شدم و نفس عمیقی کشیدم. سرم به شدت درد می‌کرد و چشمام همه جا رو تار می‌دید. سر بالا گرفتم تا نفس عمیقی بکشم که یهو چشمم به آقا جون و برادرام افتاد. برای مراسم خاکسپاری اومده بودن و حالا حتما برای نهار اومده بودن عمارت. جلو رفتم و حال ننه رو ازشون پرسیدم. خیالم که بابت حال ننه راحت شد، به سمت حیاط پشتی رفتم. داشتم میرفتم تا سری به غذاها بزنم، اما صدایی تو سرم میگفت: داری میری که بهرامو ببینی نفیسه، حداقل به خودت دروغ نگو. کلاف راه رفته رو برگشتم و رفتم سمت اتاق بدری. خبری از ستاره نبود و میخواستم بدونم دخترک بیچاره کجاست. آخرین بار دست تو دست بدری دیده بودمش. ضربه‌ای به در اتاق زدم و با شنیدن صدای بدری در رو باز کردم. ستاره گوشه اتاق به شکم خوابیده بود و داشت با چند تا مهره و تیله بازی میکرد. منو که دید سری از جا بلند شد و به سمتم اومد. خم شدم و بوسه‌ای به صورتش زدم و رو به بدری گفتم: خوبی بدری؟ چرا نمیای پایین؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت: چرا بیام پایین؟ اخمی کردم و گفتم: خب شوهرت فوت کرده بدری، میفهمی؟ شوهرت، پدر بچت. به سمتم برگشت و با خشم گفت: کی گفته شوهر من فوت کرده؟ تعجب کردم. بدری جسم بیجون خان رو دیده بود. تو مراسم خاکسپاری شرکت کرده بود. این زن انگار ذره‌ای عقل تو سرش نبود. گفتم: خودت جسم بیجون خان رو دیدی بدری؟ وسط همین حیاط بود. یادت رفته؟ بی خیال گفت: اون که شوهر من نیست. حد زدم دوباره دیوونه بازیش گل کرده. واسه همین دیگه بحث و ادامه ندادم و از اتاق بیرون زدم. بلقیس خانم همیشه میگفت این زن روز به روز عقل شیرین تر میشه. انگار دروغ نمیگفت. تا آخر مراسم اون روز سعی کردم سرمو با تقسیم غذا گرم کنم. عطیه میگفت بعد از بیرون رفتن من از اتاق، فریبا به حمایت از من به همه گفته که من هیچ نقشی تو فوت خانم بلقیس خانم نداشتم و کسی حق نداره منو مقصر این اتفاقات بدونه. با گفتن این حرف هم دهن فیروزه رو بسته بود، هم جلوی حرف مفت دیگرون رو گرفته بود. هرچند هنوزم هر کسی تو عمارت منو میدید، سری ازم رو برمیگردوند و متوجه میشدم که پشت سرم دارن حرف میزنن. اما این چیزا واقعا برام مهم نبود. من منتظر بودم سوم تیمورخان بگذره و بتونم برگردم خونه خودم. از اولشم دوست نداشتم بمونم، اما فریبا اصرار داشت پسرا تو تموم مراسمات شرکت داشته باشن و جلوی چشم جمعیت باشن.
و من نمیخواستم باهاش مخالفت کنم. اون شب تو اتاق بلقیس خانم پیش خواهرای خان و پسرا خوابیدم. اما حتی واسه لحظه خواب چشمم نیومد. نگران عباس بودم. عباسی که رفته بود و قول داده بود تا قبل از سوم مرتضی و یاسر رو به سزای کارشون برسونه و تاوان جون به ناحق گرفته شده ی خان رو ازشون بگیره. میترسیدم اونم بلایی سرش بیاد و این چرخه مردن تمومی نداشته باشه. با صدای اذان صبح خودم اومدم و فهمیدم کل شب و بیدار بودم. تک و توک زنا بیدار شده بودن و داشتن میرفتن به حیاط واسه وضو گرفتن. از خواب بودن پسرا که مطمئن شدم از جا پا شدم و به سمت حیاط رفتم. عمارت اما انگار گرد غم روش پاشیده بودن. هنوز پارچه‌های سیاه مربوط به فوت بلقیس خانم پایین نیومده بود که پارچه‌های سیاهی برای خان کنارشون قرار گرفته بود. روزای سخت و تلخی بود. روزایی که واسه دشمنم هم از خدا نمیخواستم. و ترسناکترین قسمت ماجرا این بود که من اصلا نمیدونستم در آینده قرار چه اتفاقی بیفته. در نبود خان و بلقیس خانم چی به سر من و بچه ها می اومد. اصلا اون عمارتو قرار بود کی اداره کنه. منی که هیچ نسبتی به خان نداشتم و فقط مادر خانزاده هاش بودم، یا فیروزه‌ای که از شدت حال بد و پریشون احوالی اصلا نمیدونست کجای دنیاست. هرچند که وقتی حالش هم خوب بود خانومی کردن و اداره کردن امور عمارت رو اصلا بلد نبود. از اون طرفم با کینه‌ای که از من به دل گرفته بود معلوم نبود بعد از رفتن خواهرای خان چه بلایی سر من می آورد. هر چی که بود تمام مراسمات به بهترین شکل ممکن انجام شد. آقا الماس و بهرامم شخصا به تمام موارد رسیدگی می‌کردن و مراسمی در شأن خان برگزار کردن. فیروزه هم کمی حالش بهتر شده بود. کمتر بیقراری می‌کرد و بیشتر وقتش رو تو اتاقش می‌گذروند. فریبا هم مدام به من میگفت سعی کنم بهش نزدیک نشم و عطیه میگفت باید زودتر وسایلمو جمع کنم و برگردم خونه خودم تا قبل از اینکه فیروزه رسوایی جدیدی برام به بار بیاره. یادم مراسم هفتم خان هم تموم شد و خبری از عباس نشد. منم با سلاتید فریبا وسایلمو جمع کردم و همراه بچه‌هام برگشتم خونم. 2 روز از برگشتنم به خونه گذشته بود و سرم گرم جمع و جور کردن ریخت و پاش پسرا بود که صدای ضربه‌های محکمی که به در می‌خورد باعث شد یهو دلشوره عجیبی به جونم بیفته. 4 قدم و سرم کردم و به سرعت به سمت در حیاط دویدم. در رو که باز کردم چشمم به عطیه افتاد که صورتش قرمز شده بود و نفس میزد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.